سلام دوستان خوبم. تا حالا نقاشی روی تور عروس رو امتحان کردی؟ قرار امروز یاد بگیری چطور روی تور ظریف و شفاف یه طرح فوق‌العاده خاص و جذاب بزنی. اگه آموزش قبلی من درباره نقاشی روباه روی پارچه رو هنوز ندیدی، حتما قبل از این ویدیو ببینش. و لطفا یادت نره منو سابسکرایب کنی و با لایکات ازم حمایت کنی تا آموزش های بعدی رو از دست ندی. سلام دوستان، ببینید من تور رو داخل فریم قرار دادم. بعد طرحمون رو کاغذ کالک کشیدم و زیر توری قرار دیدم. ببینید من طرحم رو زیر توری قرار دادم. و بعد با یه قلم رو شروع میکنم روی کار طرحم رو میکشم. حالا رنگایی که من برای این کار استفاده میکنم رنگ تکسچر هستش، مواد پفکی هستش و رنگ سفید اوپک هستش. خب حالا من میخوام این مواد رو با هم ترکیب بکنم. این موادمون تکسچر هستش، این سفید اوپک هستش و این مواد پفکی هست. از مواد پفکی خیلی کمتر از اندازه که بقیه رو میذاریم مواد پفکی رو مخلوط میکنیم. الان من رنگ سفیدم رو تکسچرم خیلی کم ماده پفکی ترکیب میکنم. و بعد شروع میکنم روی کارم رو که میبینید طرح رو زیرش گذاشتم، طرح روش با قلمو میکشم. حتما قلمو رو 1 یا 2 بار داخل آب میبریم و با ترکیب رنگمون ترکیب میکنیم تا قلممون بتونه به صورت روانتر روی تور حرکت کنه.
صدا نمیشه قطع کرد، یعنی همه صدای میاد. صحبت صدای این آهن فروشه.